که این مقدمه گفته باشیم که من مطمئن بشم که هممون یه مفاهیمی رو میدونیم، بعد بریم سر تمرین‌های عملی و کار کردن با دوربین. من باید در واقع انواع و اقسام نورها رو به شما بگم بر اساس کارکردشون. ما از یه منظر یه دسته‌بندی نور داریم. از منظر کارکردشون ما نور اصلی داریم که بهش میگیم کیلایت یا نور اصلی یا مین لایت، که اون وظیفه اصلیش روشن کردن صحنه است، روشن کردن سوژه است و روشن کردن بخش‌هایی از تصویری که شما می‌خواید در واقع توی تصویرتون داشته باشید. یه نور دومی داریم به اسم فیل لایت، نور پرکننده، از اسمش مشخصه. اون نور فیل لایت وظیفه‌اش و کارکردش نرم کردن سایه‌هایی که از نور اصلی به وجود میاد. مثلا الان شما اینجا اگه ببینید این چراغ بالای سر من که کیلایت این فضا به حساب میاد داره سمت چپ صورت من روشن میکنه، سمت راست احتمالاً یه تاریکی وجود داره و یه سایه احتمالاً از بینی من و ابروی من روی صورتم هست. نور فیل لایت کارش اینه که این سایه ها رو کم رنگتر و نرمتر کنه. این میتونه نور فیل لایت میتونه یه نسبتی با نور کیلایت داشته باشه. به این معنی که شما اگر تصویر پر کنتراستی میخواین سایه هاتون خیلی روشن نشه، میتونید حتی فیل لایت رو کلا روشن نکنید. یا میخواین به یک میزان در واقع متناسبی از تاریک روشنی برسین، یه فیل لایتی روشن میکنین که قدری این سایه ها رو روشن‌تر کنه. قرار نیست که فیل لایت اونقدر قوی باشه که از کیلایتمون قوی تر بشه و خودش سایه دومی ایجاد بکنه. به این دلیل معمولاً فیل لایت ها از سمت دوربین تابیده میشن. شما اگه زاویه بدین به فیل لایتتون از نسبت به دوربین، خودش یک سایه ایجاد میکنه ولو کم رنگ. به این دلیل ما نور فیل لایت رو پشت دوربین یا نزدیک دوربین میذاریم که سایه دوم ایجاد نکنه، چون تا مادامی که ما دوربین رو از یک زاویه به سوژه نگاه میکنه، نورهایی که از همین سمت دوربین میان سایه هاشون میفته پشت سوژه، بنابراین سایه‌ای دیده نمیشه. ولی کیلایت ها معمولا یک زاویه‌ای نسبت به دوربین دارن معمولا. حالا ممکنه شما به یک منظور خاصی نور کیلایتتون هم از سمت دوربین بتابونید یا دوربینتون در موضعی قرار بگیره که در واقع کیلایت پشت سرش قرار بگیره. در هر صورت معمولاً کیلایت ها با زاویه تابیده میشن و یک بخش تاریک هم در تصویر ما ایجاد میکنن که ما اون بخش تاریک رو میتونیم به وسیله فیل لایت یک قدری از تاریکیش کم کنیم و سایه هایی که ایجاد کرده نور کیلایتمون یک کمی کمترش بکنیم. اینا نورهای اصلیه که باید وجود داشته باشن. در واقع جز نور کیلایت مابقی نورها استفاده ازشون اختیاری است، اما حتما برای اینکه یک صحنه دیده بشه، قابل رؤیت و قابل اکسپوز کردن توسط دوربین باشه، حتما لازم هست که یک کیلایتی وجود داشته باشه. مابقی نورها در حقیقت اختیاری هستن، شما میتونید ازشون استفاده بکنید و میتونید به فراخور صحنه‌ای که دارین از هیچ کدوم هم استفاده نکنید. پس ما یه فیل لایت داریم که میتونه وجود داشته باشه، میتونه وجود نداشته باشه. یه نور دیگه داریم به اسم بک لایت که از پشت سر سوژه میتابه. اگه من بخوام اینو به شما نشون بدم، مثلا اگر اینجا وایسم، این نور الان برای من نور فیل لایت، نور بک لایته که داره از پشت سر به من میتابه. معمولا شونه ها و روی سر رو روشن میکنه. اگر شما اینو متمایلش کنین به یه سمت، مثلا این شکلی، الان نسبت من به این نور یه حاشیه کناری از من روشن میکنه که میشه ریم لایت یا کیکر لایت، و اگر من زیرش قرار بگیرم این نور برای من هد لایت یا تاپ لایت میشه که من تقریبا زیرش قرار گرفته باشم. الان کیلایت من در این صحنه در واقع روشنایی که از اونجا داره به سمت من میاد. پس ما یه بک لایت میتونیم داشته باشیم که میتونیم هم نداشته باشیم. یه وقت هست که مثلا شما میخواین یه صحنه تاریک شب رو فیلم برداری کنین، کیلایتتون هم نور مهتابه. خیلی وقتا ما از نور مهتاب به عنوان نور کیلایت استفاده میکنیم، اما نه از روبرو. معمولا صحنه‌های شب خارجی که فیلم برداری میشن یک در واقع حاشیه‌ای رو روشن میکنن که حتی ما اون رو جابجا میکنیم و اون نور رو منطقش رو اصلا فراموش میکنیم، نور رو جابجا میکنیم
که همواره سوژه‌مون در اون تاریکی یک ریم لایتی داشته باشه، مابقی صورتش بره توی تاریکی. آره میتونه بک لایت یا ریم لایت در یه صحنه نور اصلی هم باشه و هیچ نور دیگه وجود نداشته باشه، یا یه فیل لایتی وجود داشته باشه که یه کمی روشن کنه، یا یه امبینت لایت یا آمبیانسی که ما حالا اصطلاحاً میگیم به معنی نور محیط، یه روشنایی که در محیط وجود داره در واقع باشه و نور اصلیمون بشود همون بک لایت یا ریم لایت. باز استفاده از اینا تماما اختیاریه. شما میخواین یه صحنه‌ای داشته باشین که سوژه‌تون با بک‌گراندش یکی نشه، ازش کنده و جدا بشه، از این بک‌لایت استفاده میکنین. میخواین نه اجازه بدید که سوژه‌تون حل بشه در پس زمینه، اون وقت از اون بک‌لایت استفاده نمیکنین، اجازه میدین که کم کنتراست‌تر باشه این اتفاق و سوژه‌تون در واقع با پس زمینه‌اش یکی بشه. بستگی داره که چه در حقیقت خواسته ای شما دارید در صحنه. حالا این مقدمات رو من گفتم، خیلی هم سریع از روی همشون رد شدم برای اینکه برسیم به اون در واقع بحث اصلیمون که استفاده از نور طبیعیه. حالا نور طبیعی عموما نور خورشید معنی میشه، ولی خب ممکنه یه جایی مثلا شما اینجا رو در اختیارتون بذارن همین شکلی و بعد از همین نورا استفاده بکنید. نورم به هر حال نوری که شما ندادید و بعد از همینا استفاده بکنید، یعنی ابزار نورپردازی اضافه نکردید. اما ما میریم سراغ بحث اصلیمون که در واقع استفاده از نور طبیعی روز هست.